چاپ کرده بود. کار دیگه ای رو که به زحمت زیاد به قول خودش انجام داده بود، ترجمه شاهکارهای هنر ایران اثر پوپه که از انگلیسی ترجمه کرده بود. درباره این اثر خودش نوشته این ترجمه دشوارترین کاری بود که من در عمرم کرده بودم، چون برداشتی که غربی‌ها از هنر کشورهای شرقی از جمله ایران دارند با قضاوتی که خودمان داریم به کلی متفاوت است. اصطلاحاتی که به کار میبرن معادل فارسی نداره، یعنی مفهوم این عبارات برای ما بیگانه و مانوس. این کتاب به وسیله انتشارات علمی و فرهنگی مرتب تجدید چاپ میشه. بعد مجموعه مقالاتی که به صورت 70 سخن انتشارات توس چاپ کرده. باز به قول خودش این مقالات حاصل اندیشه هایی است که در طی 40 سال از ذهن نویسنده گذشته. به طور کلی شامل مقالاتی است که تو مجله سخن چاپ شده بود و همچنین سخنرانی ها و که در کنگره ها و سخنرانی ها شده بود. 4 جلد از این به چاپ رسیده. شعر و هنر، فرهنگ و اجتماع، از گوش و کنار ادبیات فارسی، شیوه های نو در ادبیات جهان. در این آخرین در جلد سوم چند قطعه از خودش که کمی استثناست در کارهایی کرده به صورت داستان نمایشنامه در فصلی به اسم تفنن جای داده. مقالات دیگری هم انتخاب کرده بود و جمع‌آوری کرده بود. بعضی از ترجمه‌های بلند مثل نامه‌های کنت دوگوبینو بابک وضع زمانه یا نقد و معرفی کتاب که می‌خواست به عنوان جلد 5 این مجموعه با عنوان گوناگون منتشر کنه. آقای باقرزاده انشالله که یه روزی همتشو بکنن. اما از انتشارات از آثار منتشر نشده حافظه قوی پدرم باعث شد که یادداشت‌های زیادی به جز اونهایی که تا حالا استفاده کرده از خودش باقی نذاره. هنگام مطالعه که حاشیه کتاب‌ها یه علامت ضربدری می‌ذاشت، یه ورقه کاغذی لاش می‌ذاشت. خودش می‌دونست که اینها به چه نکته‌ای مربوطه و در کدام قسمت کتابخونه وجود داره. حاشیه‌نویسی دیگری از اون در کتاب‌های شخصیش نیست. بعد از کنارگیری از این فعالیت‌هاش خاطراتش رو نوشت بعد از این دوران خانه‌نشینی که شامل خاطرات کودکی، جوانی، خاطرات ادبی یا گزارش‌هایی از زمان مشاغل مختلفش نگاشته، همچنین از سفرهای زیادی که به کشورهای همسایه یا امریکا و روسیه کرده بود. برگزیده‌ای از این خاطرات تا حالا چاپ شده. به طور کامل من خودم اینها رو بازنویسی کردم تو کامپیوتر، امیدوارم یه روزی آماده چاپ بشه. از نوشته‌های دیگرش که قابل توجهه نامه هاست. البته پدرم اهل نامه‌نگاری نبود و به خصوص هیچ وقت کپی بر نمی‌داشت. خوشبختانه بعضی‌ها اینها رو نامه رو حفظ کردن که گاهی اینور اونور چاپ شده و هم نمونه زیبایی از نثر اوست و همچنین از طنز او که به یادگار مونده. ولی مجموعه کاملتری از نامه‌هایی است که در سفر اول به پدرم به پاریس به مادرم نوشته بود. این نامه‌ها از همون تاریخ در قفسه مادرم مونده بود و شاید اصلا خود پدرم خبر نداشت. بعد از فوت ایشون وقتی اینا رو به دست آوردم، به ترتیب تاریخ منظم کردم، دیدم که تقریباً به طور مرتب در مدت 1 سال هفته 1 بار این نامه‌ها نوشته شده و در اونها نکته‌های زیادی از مشاهدات و جریان کارش و جریان زندگی در ضمن زندگی خانوادگی ما بیان شده که برای من خیلی جالب بود، چون در اون موقع 2-3 ساله بودم. نسخه از این نامه‌ها رو که به آقای پارسی نژاد داده بودم، گزارش خیلی زیبایی تهیه کردم که در همین شماره مجله به عرضه شده. دیگه قبل از پایان دادن به سخن شاید اشاره کوچیکی به وجه دیگری از چهره خانلری بکنم، یعنی خانلری پدر بزرگ. از زمانی که نوش نگین زبون باز کرد، شعرهای کودکانه‌ای براش مرتب می‌نوشت و همینطور با بزرگ شدنش چیزهای دیگریش اضافه کرد. بعد زمان قصه گویی شروع شد که خوابهای بعد از ظهرش رو با یا خاطرات بچگیش یا قصه های دیگری بعدها از سمک عیار یا از داستان‌های بیدپای ادامه میداد. بعد اغلب یاد شعرهای ویکتور هوگو در مجموعه‌ای که به اسم هنر پدر بزرگ بودن یاد کرده با علاقه صحبت میکرد. بعد زمانی شعرخوانی و شعر از بر کردن نگین رسید که اون هم اوایل با حوصله و گاهی با بی‌حوصله